سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش اومدید. در این ویدیو میخواهیم با همدیگه در رابطه با فلفل قرمز و همینطور خربوزه تلخ یا خیار تلخ مطالبی که در این زمینه تحقیق شده رو براتون تهیه کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. فلفل چیلی یا فلفل قرمز یک ادویه محافظ کننده پروستاته. فلفل کاین انرژی خود را از غلظت بالایی از ماده‌ای به نام کاپسایسین دریافت میکنه، در حالی که کاپسایسین به طور گسترده‌ای به دلیل توانایی اون در کاهش درد شناخته شده. همینطور مطالعات ثابت کرده که میتونه به نابود کردن سلول‌های سرطانی از جمله سلول‌های سرطان پروستات کمک شایانی بکنه. کاپسایسین موجود در فلفل میتونه سلول‌های سرطانی پروستات رو به خودکشی و یا نابود کردن خودشون وابداره. این فرایند به نام آپوستوز نامیده میشه. کاپسایسین این کار رو با حمله به بخش انرژی ساز سلول‌ها به نام میتوکندری انجام میده و میتونه بدون آسیب رساندن به سلول‌های سالمی که سلول‌های سرطانی رو احاطه کردند این کار رو انجام بده. کاپسایسین علاوه بر توانایی‌های ضد سرطانی خودش، فواید قلبی عروقی نیز در بر داره، زیرا یک آنتی اکسیدان قوی و مؤثره که با رادیکال‌های آزاد که میتونن منجر به تنگ شدن شرايين بشه مبارزه میکنه. از فواید دیگر فلفل قرمز میتونیم جلوگیری از زخم شدن و همینطور تخلیه مجرای گرفتگی بینی و کاهش آسیب سلولی هم نام برد. دانشمندان در صدد این هستند که اگه فلفل قرمز رو به دوزهای مناسب و سالم تبدیل بکنن میتونه برای انسان سودمند باشه و مقدار مصرف زیادی چیلی در روز باعث جلوگیری از سرطان پروستات میشه. درک چگونگی کار کاپسایسین میتونه به دانشمندان کمک کنه تا دارو جدیدی رو با تزریق یا قرص برای درمان سرطان پروستات تولید کنند. کاپسایسین میتونه در یک غشای نزدیک به سطح سلول باقی بمونه، به اندازه کافی باعث جداسازی غشای سلولی میشه و سلول‌های سرطانی رو از بین میبره. همچنین تحقیقات بیشتری برای توسعه استراتژی‌های جدید مبتنی بر کاپسایسین برای کمک به مبارزه با سرطان و سایر بیماری‌ها ضروری است. در واقع کاپسایسین هست که باعث تندی فلفل میشه و همچنین عاملی برای تقویت آپوستوز شناخته شده و هرچه فلفل قرمزتر باشه تندتره و حاوی کاپسایسین بیشتری می باشه. آزمایش‌های اولیه در مورد سلول‌های سرطانی بر روی موش‌ها ثابت کرد که کاپسایسین باعث شده که تقریباً 80% سلول‌های سرطانی پروستات در آزمایش‌هایی که بر روی موش‌ها انجام شده از بین بره. علاوه بر این اندازه تومورهای سرطان پروستات تحت درمان کاپسایسین تقریباً 1/5 اندازه تومورها در موش‌های درمان نشده بود. همینطور با وجود پیشرفت‌های امروزی تحقیقاتی بر روی خربوزه تلخ یا خیار تلخ انجام شده. امروزه از خربوزه تلخ به عنوان یک غذای کاربردی برای پیشگیری و درمان بسیاری از بیماری‌ها استفاده میشه. در تحقیقاتی جدید بر روی سرطان پروستات محققان به نتایج اولیه‌ای دست پیدا کردند که خربوزه تلخ ممکنه فعالیت شیمیایی پیشگیری کننده در برابر سرطان داشته باشه. در واقع دانشمندان پتانسیل پیشگیری از شیمی درمانی رو در برابر سرطان پروستات با استفاده از مدل‌های حیوانی ارزیابی کردند و اهداف مولکولی عصاره خربوزه تلخ رو برای مهار سرطان پروستات انسانی به کار گرفتند. نتایج حاصله از مطالعه اثبات مفهوم برای پیشگیری یا به تأخیر انداختن سرطان پروستات در آینده است که با استفاده از عصاره خربوزه تلخ بررسی میشه. همینطور پتانسیل بالایی برای تحقیقات بعدی وجود خواهد داشت و نتایج حاصل از مطالعات پایه‌ای برای تحقیقات بعدی و شناسایی ترکیبات فعال در خربوزه تلخ چگونگی مهار کننده سرطان پروستات می باشه. محققان در بررسی‌های خودشون موادی به نام موموریکا از عصاره تخم خربوزه تلخ به دست آوردند که اثرات ضد توموری بسیاری را آشکار کرد. جالب این که عصاره دانه خربوزه تلخ شروع فعالیت ضد تکثیری بر سلول‌های سرطانی و تومور پستان رو در موش‌های صحرایی آغاز کرد، اما این مواد تأثیری بر رشد سرطان روده نداشت. همچنین با وجود مقدار زیاد اسید اولئوستراتیک در عصاره هسته خربوزه تلخ هیچ روده نداشت.
در تحقیقات دانشمندان مشخص شد که خربوزه تلخ دارای مواد معدنی مانند پتاسیم و همینطور دارای ویتامین هایی مانند B1، B2، B3، B9، ویتامین A، E و C. خربوزه تلخ دارای بالاترین ارزش غذایی در بین کدوهاست و حاوی بیش از 30 محصول دارویی از جمله کربوهیدرات ها، پروتئین ها، فیبرها، ویتامین ها، کلسیم، روی، مگنیزیم، فسفر و آهنه. همینطور فعالیت بیولوژیکی خربوزه تلخ به ترکیبات شیمیایی اصلی اون بستگی داره، از جمله تریپونینیت ها که نوعی کوربیتانه و همینطور ترکیب و برخی پروتئین های موجود در این میوه شامل دانه ها، ریشه ها، برگ ها که دارای ترکیبات شیمیایی مفیدی هستند. همینطور عصاره خام این میوه با افزایش تولید گونه های اکسیژن فعال کننده از بسیاری از انواع سرطان ها جلوگیری میکنه. همینطور مهار چرخی سلولی سرطان، سیگنال دهی سلول و سلول های سرطانی، تقویت ایمنی بدن از جمله از خاصیت های این میوه می باشد. در واقع طعم تلخ این خربوزه به علت وجود آلکالویده. هرچه رنگ خربوزه تیره تر باشه طعم میوه هم تلختر خواهد بود. کدوی تلخ همینطور حاوی ترکیبات زیست‌فعالی به نام ساپونین ها و تروپونیت ها هم می باشه که محققان بررسی کردند که ممکنه در کاهش سطح قند خون در افراد دیابتی هم مؤثر باشه. باید یادآوری کرد که مصرف دانه‌های خربوزه تلخ میتونه باعث سمیت گلبولهای قرمز خون بشه، شامل سردرد، تب، درد شکم و کما میشه. در واقع این خربوزه تلخ با طعم ناخوشایند خودش که مملو از ترکیبی به نام کورکوربیتاسینه برای سلامتی بسیار مفید می باشه. خربوزه تلخ رو از طول نصف کنید و با قاشق دانه ها رو از هسته جدا کنید. خربوزه تلخ رو به صورت نوارهای نازک برش بدید و خربوزه رو در آب جوش کم نمک به مدت 1 دقیقه بپزید و بلافاصله آن را در یک ظرف پر از یخ ریخته و خنک کنید. این میوه رو مصرف کنید. همینطور به یاد داشته باشید که کدو تلخ بیشتر روی طحال، معده و دستگاه گوارش تاثیر میذاره. این میوه کمی اسیدی است و اگه در شب مصرف بشه ممکنه فرایند هضم رو در صورت عدم فعالیت بدن به تأخیر بیاندازه. در واقع هیچ دوز استانداردی برای مصرف خربوزه تلخ وجود نداره. برخی افراد روزانه یک خربوزه کوچک مصرف میکنند یا مقداری از آب آن را می نوشند. تجربه ثابت کرده که یک دوز خوب احتمالاً 1 فنجان چای خربوزه تلخ صبحانه و 1 فنجان با شامه. اگه در نهار کربوهیدرات میخورید احتیاج باشه 1 فنجان دیگر بنوشید. همینطور خواص تغذیه‌ای خربوزه تلخ به عنوان میوه‌ای است که دارای ویتامین های A و C و آهن می باشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با عزیزان و دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.